و باز در ایران، بازداشت تهیه کنندگان ایرانی ویدیوی هپی با واکنش‌های جهانی هم همراه شده. فارل ویلیامز، خواننده این آهنگ، در واکنش به بازداشت جوانان ایرانی با ابراز تأسف گفته این بچه‌ها به خاطر تلاششان در ترویج شادی دستگیر شدند. سه‌شنبه شب تلویزیون دولتی ایران در گزارش خبر داد کسانی که در نسخه ایرانی موزیک ویدیوی آهنگ هپی ساخته فارل ویلیامز حضور داشتند بازداشت شدند. اما ساعتی پیش برخی منابع غیررسمی خبر از آزادی این افراد دادند. آرش سیگارچی به این موضوع پرداخته. هپی و خوشحال هایی که حالا دیگر هپی نیستند. مقام های پلیس تهران از بازداشت عوامل ساخت این ویدیوی هپی در ایران خبر دادند. ظرف 2 ساعت شناسایی شدند و بعد از 6 ساعت همگی دستگیری ها به خاطر این ویدیو بوده. آهنگ هپی یا خوشحال ساخته فارل ویلیامز از پرفروشترین ترانه های ماهای گذشته است. خواننده آن از همه خواسته بود که ویدیوهایی با این آهنگ بسازند که صدها ویدیو در جهان ساخته شد، مثلا در ترکیه یا در دبی. این ویدیو هم در کویت. و حتی مسلمانان بریتانیا. این هم نسخه ایرانی ویدیوی هپی. در نسخه ایرانی این ویدیو چند دختر و پسر با پوشش‌های تقریباً رسمی در پشت بام‌ها و خیابان‌های تهران در حال رقص بودند. اینا حمله کردن، وارد خونه خواهر من شدن و وسایلش رو جمع کردن بردن. خواهر من 22 سالشه، رشته ترانه صنعتی می‌خونه، ترم آخره. یه دختر خیلی شاد، خیلی فعال، هنرمند. این جوانان ایرانی پیشتر گفته بودند می‌خواهند به جهان بگویند که پایتخت ایران پر از جوانان شاد است. اما انگار مقام های پلیس مخالفند. هنوز پلیس ایران اعلام نکرده جرم این جوان ها چیست. برخی منابع غیر رسمی از آزادی آنها با پرداخت وثیقه خبر دادند. فارل ویلیامز، خواننده هپی، به بازداشت این جوان ها واکنش نشان داده و در فیسبوکش نوشته مایه تأسف است. این بچه ها فقط به خاطر ترویج شادی بازداشت شدند. غیر از این گروه که پلیس با آن برخورد کرده، دو گروه دیگر هم در ایران ویدیوی هپی را ساختند. آرش سیگارچی، صدای آمریکا.